اینجا کشوری که تا سال 2050 ممکنه کامل از روی نقشه محو بشه. کشوری که تا چند سال دیگه احتمالاً وجود نداره و میره زیر آب. اما عجیب تر از اون اینه که این کشور کم بازدیدترین کشور دنیاست و اکثر مردم دنیا حتی اسمش رو هم نشنیدن. وقتی اولین بار توی اینستاگرام ازش حرف زدم، بالای 6 میلیون نفر از دیدن این جزیره به وجه اومدن و همه می‌خواستن بدونن که چجوری میشه به اینجا رسید. واقعیت اینه که رسیدن به اینجا کار آسونی نیست. یه جای خیلی دور توی اقیانوس آرام به زور روی نقشه زیر پونز یه کشور کوچیک و باریکی با این شکل عجیب پیدا می‌کنی. به تووالو خوش اومدیم. کلاً هفته‌ای 2 تا پرواز به این کشور میاد، 2 تا دونه پرواز از فیجی. مساحت این کشور فقط 26 کیلومتر مربعه. یعنی فقط جزیره قشم خودمون 60 برابر از این کشور بزرگتره و جمعیتش هم 11,000 نفره. یعنی 1/4 جمعیت شهرک اکباتان. مهمترین و جذابترین خیابونش باند فرودگاهشه. این کشور انقدر کوچیکه که باند فرودگاه رو میکنن زمین بازی فوتبال و والیبال. هر جا بری هر کاری بکنی آخر سر مسیر خط میشه در همین رانوی. باورت میشه که بزرگترین منبع درآمد این کشور از دومین اینترنتی .tv هستش؟ اینجا نه رود داره، نه کوه داره، نه ارتش خودشو، نه واحد پول خودش. بعد از چند روز سفر و کلی پرواز خودم رسوندم به تووالو تا با هم ببینیم این کشور جذاب چجوریه، مردمش چه شکلیان، با موتور از روی باند فرود هواپیما رد شدیم، فرهنگش چجوریه و اگر اینجا یه روزی بره زیر آب قراره چه بلایی سر مردمش بیاد. Are you happy about it or you prefer to stay here? رسیدم به چه جایی؟ کشوری که تا چند سال دیگه احتمالاً وجود نداره و به خاطر تغییرات اقلیمی میره زیر آب. تووالو خوش اومدیم. دومین کشور کوچیک دنیا. آقا به چه کشوری رسیدم واقعا. اصلا حس واقعا افتخار و خوشبختی میکنم که میتونم اینجا باشم چون خیلی آدمای کمی خودشون به اینجا میرسه. یکی از کمتر کشورهای دیده شده دنیا، یکی از دور افتاده ترین جزیره های دنیا، کشور تووالو، کشور خیلی کوچیک. همه کشوری که از اینجا کوچیک‌تره نارو هستش و واتیکان اگه کشور حسابش کنیم. از بریم ببینیم تو این کشور خیلی جذاب چه خبره. این باند فرودگاهشه که اصلی بهش برمیگردیم. داستان داره باند فرودگاهش. کل فرودگاه همینه. همین. اینجا که پیاده شدیم، اینجا هم بغل دست من ایمیگریشن و کلاً هفته‌ای 2 تا پرواز به این کشور میاد، 2 تا دونه پرواز از فیجی. یعنی تنها راه رسیدن به اینجا فیجیه و این امکان 2 بار در هفته وجود داره. به خاطر همین پرواز که میاد دیگه همه در جزیره برپاس. هواپیمایی هم که میاد، این هواپیمای خیلی کوچیکه که دیدیم توشو و همینم نصفش خالی بود. یعنی ببینین چقدر کم آدم میاد و میره. توریست که دیگه اصلا نگم برات. سالی 2-3 هزار توریست میاد به اینجا. در فرودگاه که بیای بیرون دیگه در دل جزیره ای. این فرودگاه تقریبا نصف مساحت جزیره رو گرفته. جزیره یعنی بگم باورت میشه یا نه 26 کیلومتر مربع مساحتشه. درست شنیدی 26. های فیلمانا. ببین کلاً هم 3 تا دونه هتل تو کل جزیره. هتل که چه اسمه، یعنی اقامتگاه که تو هیچ سایتی هم پیدا نمیشه و بعد بهشون ایمیل بزنی و میان اینجا دنبالت. I think you're staying at your place. Aloha. یک عدد توریست سفید پوست. نمیدونم توریسته یا نه. اینجور جاها یعنی یه دونه شبیه خودت که میبینی اصلا یه حس عجیبی آدم دست میده. چون معمولا تنها گردشگر خودت هست. تا اینکه دیدیم رانوی فرودگاه این بغل هم بانک تووالوه که بعد بریم پول چنج کنیم. پول خودشونو ندارن، دلار استرالیا پولشون. اقامتگاه فیلمونا که با بدبختی پیداش کردن. How many rooms do you have? We have 14 rooms. 14, wow. It's all empty or you have any? No, we have some more. Okay.
After. What is your name? Tara? Yeah. Oh, nice. Tara is a common name in my country. Oh. So in here is a prayer time. Ah, okay. Yeah, from Now? 6:45 to 7 Ah, okay. in the evening. So we should do nothing. Yeah, you don't have to take a walk. Okay. داراداران به قصر شاهانه ما در تووالو خوش اومدین. تلافا یعنی ولکام. بچه باورم نمیشه اینجا خیلی جای عجیب و غریبه. یعنی رسیدن به اینجا واقعا حس عجیبی است. دیدی چی گفت؟ ساعت 6:45. واو، همون دستشویی 6:45 تا 7 بعد از ظهر وقت عبادت. اینجا همه 97% مسیحی هستند و توی این یک گروه خیلی جالبه. توی هیچ کشور مسیحی من اینو ندیدم. همه هرچی دستشون میذارن زمین و وقت عبادت. یعنی تو اون یه روب نباید تو خیابون راه بری، کاری انجام بدی، صدایی از خود در بیاری یا چیزی. این رستوران هتل و باورت میشه رانوی فرودگاه اینجا باشه. هواپیما اون هنوز اینجاست. I'm from Iran. Terrorist must be a terrorist or Oh my god. تو بالو هم میگن ما تروریستیم. I know. توی این کشور فقط 3 تا هتل و اقامتگاه وجود داره. اینجا فرودگاهه و این یکی از اقامتگاه و جایی که من قراره بمونم. 5 قدم فاصله شه. آقا برای اینکه به بانک برسیم و پول چنج کنیم اینجا ATM و آبر بانک و اینا وجود نداره. یه دونه آبر بانک داره که کارت خارجی قبول نمیکنه. باید قشنگ از باند فرودگاه رد بشم. اون در باند اونجا بانک ملی تووالوه. این دیگه خیلی دوره دیگه، واقعا تا اونجا نمیدونم چجوری از پا افتادیم. البته بگم که خیلی هوا داغه. الان هم دقیقا ظهره 12:05 ظهر. آتیشه. دو تا ATM اینجا هست که نوشته کارت خارجی رو به زودی میشه ازش استفاده کنی. این به زودی چند ساله که اینجاست، برای همین خیلی جدیش نگیریم. هیچ چیزی رو نمیشه از قبل برنامه‌ریزی کنی، بوک کنی. من الان دنبال یه قایقم که من ببره به دریا و واقعا بعد الان راه برم تو خیابون دونه از آدم بپرسم آقا قایق داری؟ الان چند نفر پرسیدم گفتن دیره، بذار ببینم زنگ بزنیم فلان. فعلا دنبال قایق. Oh, you have a plane? Do you have a private plane? we deal with planes, not with books. I wish I had one, but You guys coming here to do some work? No. On holiday? We are tourists, yeah. Oh, you're very lucky. very lucky, very lucky. Now I travel full time. Oh, you're lucky. Well, you came to paradise. Paradise, yes. We hope the paradise that will stay forever. Oh, yeah? Please do. قایق پیدا کردیم. همینجوری دنبال یه موتور بودیم بریم تو شهر که با CEO آشنا شدیم. منیجر فرودگاه اینجاست و رفت انقدر سوال کرد تا یه قایق فردا برامون پیدا کرد و دوباره ما رو برگردون دم هتلمون. خیلی نایس بود. دمت گرم CEO. You're amazing. Thank you. نصف جزیره تو بانکه. جمعه است. یه رو دیگه بانک بسته میشه. برای 2 روز همه جزیره اینجا. نیم ساعت پولام تموم شد. دوباره من پول چنج کنم. خرج توی اینجور جزیره زیاد بالاست. I love your head. Oh, the phone. What do you call it? Phone. Both? Wow. Everyone puts or it has a meaning? Ah, it's for special occasion. Today is a special Party. occasion? Party time. Have a good Friday. Yeah, same to you. Hi. You have ice cream, right? Thank you. انقدر گرمه که نگم براتون. جاتون خالی. بچه جمعیت تووالو فقط 11,000 نفره و جزو کشورهایی که خیلی تغییرات اقلیمی و بالا اومدن سطح آب یه خطر خیلی جدی هست براشون
و پیش بینی میکنن که تا سال 2050 امکان داره که چند تا از 9 جزیره از جمله فونافاتی جزیره اصلی کاملا زیر آب برن که این واقعا یه مشکل بزرگه. یه قانونی تصویب کردن با دولت استرالیا که از 2 سال پیش شروع کردن سالانه 280 نفر از شهروندان تووالو رو منتقل میکنن به استرالیا و یعنی بهشون اجازه اقامت دائم میدن با همون شرایط و مزایای یک استرالیایی و این حقو دارن که حالا اگه شرایط کشور عوض شد، بهتر شد، موند، زیر آب نرفت یا هر چیزی، هر وقت خواستن به اینجا برگردن. ولی خب کلا چیز غم انگیزیه به خاطر اینکه این جزیره کوچیک 100% نقشی در تغییرات اقلیمی و آلودگی این کره زمین نداشته در مقایسه با کشورهای دیگه و ضررش رو اینجوری و مستقیم‌تر و جدی‌تر از خیلی کشورهای دیگه داره می‌بینه. به هر حال خیلی راه حل ایدئالی نیستش که از کشور خونه و جایی که بزرگ شدی بخوای بری به یک جای کاملا متفاوت. تصور کن تو یه همچین جزیره کوچیکی به دنیا بیای بزرگ بشی و خیلی عجیبه. همه چی توی این جزیره وارد میشه، همه چی به غیر از حالا یه 2-3 قلم سبزی و میوه‌ای که اینجا دارن. لوازم تحریر فروششون. بریم سوپرمارکت پیدا میکنیم. هیچ جزیره انقدر گرم نبود از جایی که این چند وقت بودم. خیلی هواش گرمه. اینجا انقدر مهربونن، همه سریع سوار موتور و ماشین میکنن. هتل این جزیره است. دومین اقامتگاه فونافوتی لاگون هتل. فونافوتی هستن پایتخت اینجاست. مثل اینکه امشب برنامه دارن و برنامه سنتی و شام و رقص و اینا. بریم ببینیم برای ما هم جای دارن. Whose birthday? The lady's birthday. Yeah. Wow. Who is she? It's okay if I film. Who is she? The lady? Tepea. Tepea? Yeah. You're related? Yeah. We are coming here for the dinner. We will see the party. Yeah. Tonight. خب این قضیه غرق شدن یا زیر آب رفتن جزیره جدی هست ولی خب دارن خیلی هزینه میکنن و خیلی پروژه انجام میدن که جلوی این کار رو بگیرن. الان یک پروژه 40 میلیون دلاری دارن انجام میدن که سطح جزیره رو تا 4 متر بیارن بالا، یعنی دارن روی اون زمینی که هست زمین میسازن که تا چند متر بیاد بالا و یه مقدارم از نظر مساحت زیادش کنن. بیشتر این هزینه رو بانک جهانی میده، یه قسمتیش هم استرالیا و نیوزلند هزینه دارن میکنن. 1/3 مردم تووالو درخواست دادن که برن از اینجا. عرقمون رو در بردن. چه حالی داد اینجا. والیبال بازی کردن روی باند فرودگاه تووالو با مردم اینجا. تجربه تکرار نشدنی واقعا. این برام بچه‌ها فوتبال بازی میکنن. هواپیما که میخواست فرود بیاد یه سری سگ مثل اینجا داشتن رژه میرفتن، نتونست، مجبور شد که دو دور برگرده سعی کنه فرود بیاد. خیلی جای عجیب باحالیه. جاتون خالیه. غروب آفتاب تو تووالو. Who is the Ronaldo here? Who is the Ronaldo? Him. Yeah? Give me a Ronaldo. Come on. You? Who is the Messi? You? این خالمون هم خیلی خوب بازی می‌کرده، خسته شده نشسته. اینجا هم پیکنیک. هلا. اینجا هم بچه‌ها چرخ و فلک میزنن. One more time. خیلی جالبه. بعد که ورزش تموم شد همه میشینن با هم گروهی دعا میخونن و بعد ساعت
6:45 تا 7 بعد از ظهر همیشه وقت عبادته و هیچ کس نه حرف میزنه نه بیرون میاد تو خیابون. الان ساعت 6:20 است. آخر هفته تووالویی اینجا جشن مخصوص دارن و رقصای خودشون و غذاهای مخصوصشون بخواه مثلا شیرینی دار. Wow, what is this food? Pacho. What is it? Pacho. Typical Tuvaluan? Fun. اندازه منه. توی جزیره با نوسی آشنا شدم که پیشنهاد داد زندگی شبونه جزیره رو از دست ندم و منو به تنها کلاب جزیره برد. اومدیم الان توی محوطه بیرون کلاب. نوسی میگه که 3 زندانی توی جزیره هست و یه زندان که خیلی هم باشون خوب رفتار میکنن چون زندانیای خیلی مثلا خلافکار بدی هم نیستن. صبح میرن بیرون ساعت 5 بعد از ظهر بعد برگردن توی زندان. تقریبا کل جزیره اون شب توی کلاب بودن، اما عجیب ترین نکتهش این بود که دیجی کلاب کل شب توی قفس و پشت میله بود. بدون برق، بدون آب، بدون اینترنت. شب بخیر. صبح بخیر از تووالو و این صبح بسیار خیس و بارونی. خب امروز قرار بود بریم قایق سواری و جزیره گردی که هوا افتضاح متاسفانه خیلی ناراحت کننده است، ولی به جاش با سیو که مدیر فرودگاه اومدیم رانوی رو تمیز کنیم. 2 ساعت دیگه یه پرواز میاد و بعد الان تمیز کنن آشغالاشو جمع کنن و اینا، چون دیدیم دیگه اروپا اینجا چه خبر میشه. پیکنیک و بزن و برقص و فوتبال و همه چی. Back in the days you say one car like how when is back in the days? Early 80s. سیاه میگه دهه 80 اینجا یه دونه ماشین بود. Mid 80s, yeah. The governor general stuff. How long does it take with the car from north of the island to the south? Close to an hour. 1 hour? No, that's I thought less. With the car? Yeah. Like from here to the end, the very end, the rubbish tip. It's half an hour. خب من به سیو گفتم که زشته به اینجا نشستم تو ماشین، منم دست به کار بشم. هوا که خوب نیست، پس در جمع کردن آشغال توی رانوی کمک کنم. اصرار که نه نمیشه شما خانومی و اینا. گفتم نه دیگه، چند بار مگه آدم تو زندگیش این موقعیت داره که رانوی هواپیما رو تمیز کنه. امروز روزشه. کارهای جدید در زندگی. ببین همه اثرات عشق و حال دیشبه. And put maybe some big trash bins. We did before. There was more rubbish on the outside than in the bin. از وقتی که اومدم بیشتر و بیشتر با آدم‌ها اینجا صحبت می‌کنم، ازشون سوال که می‌کنم، خیلی‌ها هم
اصلا حاضر نیستن از اینجا برن، درخواست ندادن مثلا برای استرالیا و اقامت دائم و دوستان اینجا بمونن و زندگی اینجا رو خیلی خیلی بیشتر ترجیح میدن که با این همه زیبایی قابل درک هم هست. البته که زندگی توی همچین جای محدودیت‌های خودش رو داره، ولی خب اینجا که به دنیا میای به همین زندگی ساده و این سبکی عادت داری و کلا ریتم و مدل زندگی اینجا یه جور دیگه است و اولویت‌ها هم یه جور دیگه است. انقدر باریک این کشور واقعا باور کردنی نیست. الان این لاگون خیلی بزرگه چون تقریبا مثل یه رینگ، مثل یه حلقه میمونه از تو نقشه که نگاه کنی. البته دیگه به سمت غرب و غرب‌تر که میری دیگه تقریبا چیزی از زمین نیست، بیشتر مساحت از اون 26 کیلومتر مربع شرق جزیره است. به خاطر همین توش یه لاگون خیلی بزرگ به وجود میاد که اینه سمت چپ من. معمولا یه لاگون خیلی آبی و فیروزه‌ای خوشگله که امروز چون هوا ابریه اینجوری نیست، ولی ببین الان این لاگونه و اقیانوس پشت این درخت هست. باریک‌ترین کشور. به آخرش که میرسی دیگه تو 4-5 متر میتونی از غرب تا شرق کشور رو قدم بزنی. خیلی جالبه. اینجا آخر جزیره تمام آشغالا رو میرن اینجا میریزن و یک قبرستونی از آشغاله، یه سریشون میسوزونن یه سریشون نه، که خب چیز شوک برانگیزیه برای ماها دیدنش، ولی واقعا توی همچین جزیره خیلی خیلی آپشنای دیگه هم ندارن که با زباله از شهر زباله راحت بشن. این ورم ببین، این ور آشغالاست و این ور اقیانوسه و دارن ماهیگیری میکنن بچه. الان از جلوی خونه یه خانم رد شدیم. سیو میگه که این خانومیه که توی برج مراقبت فرودگاه باید کارای اونجا رو انجام بده و پرواز 2 ساعت دیگه میاد. شیشه رو داده پایین، بوق میزنه میگه بدو بابا بدو پرواز. میگه الان فعلا بذار بچه‌مو شیر بدم میام کم کم. یعنی فقط باریکی این کشور رو ببینا. این اقیانوس آرامه و 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 قدم میرسی به این ور جزیره و لاگونش. از شرق تا غرب جزیره 10 قدم. بچه از همین 11,000 جمعیتی هم که داره قشنگ پخشن توی این 9 تا جزیره. یعنی 9 تا جزیره دارن که 8 تاش ساکنه دارن. همین 11 نفر هم کاملا پخشن. یعنی توی این جزیره اصلی فقط 4-5 هزار نفرشون زندگی میکنن. برعکس اون چیزی که فکر میکنی همو میشناسن، همو نمیشناسن. ولی خب خیلی همو میشناسن. در مورد 3 قومیت مختلفی که توی پاسیفیک هستن حرف زدیم: پولینزی و ملانزی و میکرونزی. تووالویی ها هم پولینزی هستن، پولونزیایی، یعنی هم گروه میشن با ساموآ، تونگا، یه قسمتی از فیجی و به خاطر همین فرهنگشون و زبونشون و خیلی چیزاشون با هم شبیه. یه جورایی این جزیره تووالو با کریباس هم یکی دیگه از جزیره های پاسیفیکی که یه ذره شمالی تره. این دوتا هم با هم خیلی جفت و جور و روابط خوبی دارن. اون خانومه که دیروز با موتور ما رو برد بیرون، مثلا گفت شوهرش مال کریباسه که اینجا زندگی میکنه، که یه ذره داستانه عجیب غریب هم داشت. میگفت من شنیدم آدم اونجا خیلی ترسناکن و آدم میکشن، که البته اینجوری نیست حتما، ولی کلا منظورش بود که اینجا خیلی آرومتر و چیلتر از آدم اونجا. میگفت شوهر منم آتیشش یکم داغه. خلاصه اینجا هم پولینزی هستن و مردم هوایی هم مردمشون جزو قسمتشون جزو پولینزیایی ها حساب میشن. Now they're back to the runway. We're back to the runway. The best runway in the world. تمام راههای رسیدن به چیزی در تووالو رانوی فرودگاه. هر جا بری، هر کاری بکنی، آخر سر مسیرت ختم میشه به همین رانوی. Thank you, Sio. I've been so lucky to have met you.
The best man of Thailand. Thank you so much for taking me around. یکی دیگه از کارهای خیلی هیجان انگیزی که فقط تو تووالو میتونی انجام بدی اینه که همینجوری به بغل رانوی وایسی و منتظر فرود هواپیما باشی. الانم من منتظرم که هواپیما برسه. کلاً چیز هیجان انگیزیه برای هم مسافران هم مردم خود اینجا. به زودی میاد و به این فاصله خیلی نزدیک قرار ببینیمش و هواپیمایی هستش که قراره ما رو هم از اینجا برگردونه به فیجی. ای کاش نمیومد. اینجا از این جایی که دلم میخواست پرواز کنسل بشه. البته که اینجا پرواز کنسل بشه پدر در میاد چون پروازها همه پشت هم و گرون و ایناست، ولی دلم میخواست یکم دیگه اینجا بمونم. چقدر سریع بود. یعنی اینجا تنها کشوری که میتونی وایسی ببینی، از اونجا میبینی اون خونهه، اونجا یه کافه رستورانه، میتونی مثلا بیا چکین تو بکنی بری غذا تو بخوری. اینم که هتلمون بود، دوباره برگردی تو اتاقت، بری چرخی بزنی، بیا هواپیما رو ببینی تا موقع بوردینگ برسه. اینا میان و ما میریم. You are waiting for someone or you came to watch the flight? What's your name? What's your... What? میگم اومدیم فقط فرود رو ببینیم. هر وقت پرواز میاد میایم اینجا. میگم منم بودم همین کار میکردم. From the Middle East. You heard of the Middle East? No? Iran. خاک به سرم ترسید. You know Iran? Yeah. What do you know about Iran? No, I just know the flag. You know the flag? How is the flag? Yeah? Which colors? Which colors? Green? No. Yes, yes. Green. Yes! Wow! پرچم ایرانو میدونن چه رنگه؟ گفت 3 خط رنگای پرچم ایتالیا. خیلی شوکشم. Wow, I'm shocked, surprised. Nice, yes. It's like Italy flag, but it has a little bit different. Has something in the middle. You guys use Instagram here or TikTok or Instagram, huh? دیگه وقت رفتن از این جزیره نقلی و باحاله. من که خیلی به هم تووالو خوش گذشت. از اون کشورهایی بود که قشنگ تاچ کرد، یه لمسی کرد قلب من و یک جای خیلی خوب و محکم و بزرگ، با اینکه انقدر جزیره کوچیکیه جای بزرگی از دلم رو گرفت. جزو کشورهای مورد علاقه‌ام شد واقعا. هم مردمش خیلی نایس بودن، هم خیلی جای متفاوتیه. این تیشرت هم یادگاری از اینجا گرفتم. نقطه کوچیک روی نقشه، همون زیر پونز خودمون ترجمهش میشه. برام نظرت راجع به این کشور بنویس. اسمشو قبلا شنیده بودی یا نه و چی این جزیره برات جالب‌تر بود؟ کانال منم سابسکرایب کن تا منو حمایت کرده باشی و در ادامه سفر پاسیفیک همراه من باش. بچه سکیوریتیش دستگاه که ندارم، کیف تو میذاره اونجا، میگه توش چیه؟ میگی مثلا لباسه، میگه چیز خطرناکی نداری، مایه نداری، تالان نداری. حتی اگه بخوان باز میکنن که من باز نکردم و همین. اینم دیوتی فری تووالو با نمک رو بهتون کنم. دیوتی فری تووالو. اینجا میشینی منتظر پرواز، میتونی مشروب بخری و آب و کوکاکولا. این برم که ارایول ها هسته که الان رسیدن. Hello. How much is the water? $2. Oh, sorry. بچه $10 رو خورد نمیتونست بکنه. $2 آب. گفت فردا مجانی. کجای دنیا تو فرودگاه بهتون آب مجانی میدن؟ پشمام. آب خنک توی این گرما مجانی. Thank you so much. باورم نمیشه.